شبان به آرامی می‌گذرند و جان لحظه لحظه از تن می‌گریزد. آه درد، من با زخم آشنایم، اما این درد زخم نیست. چیزی بس جگرسوزتر می‌خلد و می‌گدازد و بر جان می‌نشیند. خلیدن پنجه سردش را بر لاشه در هم خمیده‌ام احساس می‌کنم. این خانه من است که باید به تنهاییش بگذرم، تنها در بن این چاه تار. اما میترسم هنوز خداوندگارت را نشناخته. او از تاریکی و تنهایی سخت میترسم، چون کودکی که از مادر دور افتاده باشد ترسانم. دلم هوای رودابه را دارد، مادرک پیر، کودک گم شده‌ات را در آغوش بگیر. دلم گرفته و هوای گریه دارد. اما نخواهم گریست، رستم نخواهد گریست. گفتند پهلوانان نمی‌گریند. چه طعمی می‌دهد این آب؟ خون. تنها کار روزگار بمان کیستی؟ پهلوانی است که اسبش را طی کرده و شمشیرش را مرا از سایی دادند که تاریکی را ببرم. چشمانم نه هنوز می‌بینم آنچه را که ای کاش نمی‌دیدم. چرا؟ تو را هنوز نمردی. من تو را به جهان تاریک دیدیم فرستادم. به همینجا به جهان تاریک دیدیم. روزها می‌گذرند و سالها بی که من از گذر آن باخبر شوم. اساسنان راهی به روشنان می‌جویم و نمی‌یابم. از انتظار می‌کشم. انتظار چه؟ انتظار تو. من؟ تو هنوز از یاد نبردی. دست از این پهلوان پیر بدار. هنوز بندی دیگر مانده است. باز بند؟ از من در گذر پهلوان. دستان رستم تا به بند ندار. تو که بند مرگ باید دستی پهلوان باشد که با آسانی بند بر کف رستم است. آری چنان که بر کف زلیل و سیاوش نخواهد و بر کف اسفندیار من دیگر اسفندیار است که به نگه دیوار به خاکشان در دست او افشانش نیست و در رسم توی پهلوان تو نیک می‌دانی که در مرگ تو من ناچار بودم. تو را کشت آن ناپدر و غرورت که کورت ساخته. تو پیش از آن کور بودی که تیرگز بر چشمانت بنشیند. با این همه از دستانم در که نه یارای بند برتافتن داشت نه یارای کشتن. به دستانت برا توش نه غرور است نه آن ناپدر و نه حتی آن حشره از این پس که آنچه که ظالم چرا؟ که زنبیار رویین‌تن را من تنها به دست نگرد رستم دستانه این چه حکایتی؟ تو رویین‌تن شدی؟ ببین که گشادن چشم است بر درازنای زمان و فراخنای تاریک و تیری جهان. پیام آورد مرا رویین‌تن و پشوتن را بی‌مرگ کرد. رویین‌تن بر بی‌مرگی‌اش رشک می‌برد. اما آن زمان که در اتاقک تاریک گنبدان دش به سایت بدخواهان به بند بودم به چیزی آگاه گشتم. چیزی بس هراس‌آور و بریان کرد. بر تن رویین من تیری کارگر نبود. پس نمی‌مردم. زنده می‌مردم. اما اینجا افتادگی هراس‌آوری بود.
باز بر پشوتن رشک می‌بردم. او در گنگش افسانه خویش می‌نشیند با یاران همپیمان. انتظار روزی که سرای خروش در دهند. اما من چه؟ جاودانگی در پی چه بود؟ برای چه بود؟ زندگی پایداری که هیچ عشق پایداری در آن جایی نداشت. همای می‌مرد، من زنده می‌مردم. بهمن می‌مرد و دیگر عزیزانم و من همچنان زنده بودم. جهان ذره ذره به تیرگی می‌گرایید و این پیر خیره سر را هنوز سر مردن نبود، زنده بود تا به انتهای نایافتنی جهان. مرغ حسرت خواره مرد می‌شدم و نشه فرزندان نامده مرگ را می‌جستم و نمی‌یافتمش. آب از نبید و نطقه می‌یافتند پیچ در پیچ است. آقایی است بر شانه‌های خسته پهلوان است. در این شانه‌ها تخت روان گشتاس را می‌برید و همگران را با چشمان فقصده و در راه می‌یابید. آن گرازه است، آن یکی نیرم. بنگر چه بغض‌آلود می‌نگرد. نه، تو را خواهم کشت. مکان زود باش، بکش. من رشک می‌ورزی اسفندیار. می‌ورزیدم بر جهان پهلوان بی‌شکست تا عاقبت می‌میرد و نقش او بر دیوارها می‌ماند. نقل رزم‌های او در دهانه نقالان دستان سرایان و من بی‌مرگ به نیک می‌دانستم زندگان هیچگاه افسانه نمی‌شوند. تو بر پهلوانی من رشک می‌ورزی تا بر مرگ من. بر آوازه تو که با کشتن اسفندیار می‌آلود و می‌مرد. جان وشکاجینت هیچگاه آرام نمی‌گیرد. بر من، بر پشوتن، بر آرزوی پدر کشتن اسفندیار ناگزیر بودم، اما تو بر نهادن در دست بندم. نبودم؟ بودی، اما دل خوش مباش که من هنوز پرآوازم در ترانه‌های کودکان و زمزمه پیکان و تو پس از مرگ دیگر چه باش؟ من آن را جستم که می‌جستم. چرا؟ مرگ خود یا شومت که من رستگاری را، همانی که مخشور دین بهی نوید داده بود. آن گر اسفندیار قهرمان دین بهی عدال از گستر و داد پرور که بر پهلوان پیر حرمت روانه تو بر آینه چشم بودی. رانه کهن که پهلوانان را باز می‌دارد. من بر این زدانی که بر پهلوانان حرمت روانه می‌دارد شمشیر می‌کشم. آفتی چشم درایی مخون پیر پا به مرگ. هنوز لباس رزم پوشیده اسفندیار، تو هنوز بر من رشک می‌ورزی. همیشه رشک. من هنوز پاس دین بهی دارم که حرمت قهرمانان و شهریاران دادگر خود می‌نهد. آن مایه خرد نبود که بدانی در آن آینه نو سربلندی و افتخاران راست که برگزیده تر و برکشیده تر و تری تواناتر کامکارتر. پهلوانان کهن چه می‌آید؟ آنان گرسنه‌اند. برای پانگان رجوعی با شمشیرهایشان نیمه می‌شکند. از آن مگوی که روزگار آنان به سر رسیدند. اگر آنان را آن مایه درآورید از گردن نهند و خود را برکشند نام که در یوزه نام احسان کنند. من تو این جهانی خوش دارم اگرچه در آن نباشم. این کابوس مرگ است. سندر پیچاپیچ بی‌صدایی که در طرف می‌پیچد. همه چیزی می‌آید و محو می‌شود. لحظه‌ای کوتکی می‌شوی چاوش مادر را می‌جویی و لحظه‌ای دیگر روی سپیدت به زانو گرفته گریه می‌کند. تیرگی فرا می‌گیردت. سرما جانت را می‌خلد. سرد سکوت به یاد آن زمان که مرا کشتی. سرم را بر زانویت نهاده بودی و زار می‌گریستی. و من زانوی کتالون را می‌جستم. با تمام کودکانه می‌خواستمش. درد چشم خانه تیرم تا عمق جانم می‌خرید. از تنهای مرگ آکنده می‌شدم. آنگاه در اتاقک تاریک گلبداندش بودم. به تیرگی دست می‌ساییدم و بر در می‌کوفتم. می‌گریستم، می‌هراسیدم. گرگ سازی در من می‌پیچید. نگاه آشنای پشوتن را می‌جستم و نمی‌یافتمش. به یک باره بر بالای تن پاره زلیل و فرشید بند بودم. همه چیزی به سرعت تندری بی صدا می‌گذشت و باز در اتاقی که تاریک گنبداندش در سکوت ها سرگام تیرگی دیگر نمی‌گریستم اما بر در می‌کوفتند. سخت بر در می‌کوفتند.
همان دست هشدار بدانم و این نکات و این جسم است و توده روان که از هوا پرداخته از تنم دست دستان بد است همچون دستان مرگ راست است که مرگ همچون خواب همچون خوابی که نبیداریش در پی است و فراز شدن از دری و باز برگشتن از آن. آن در به کجا باز میشه؟ به دژی از این که جهانی دیگر است همچنین به ششتر و یا این در آن پشت چی می‌بینم؟ شبها می‌بینی روان بس مردان زمان که به پله‌ای فرو می‌روند روان‌های آویخته از پستان‌هاشان و شرم‌ها آن کاسه دیوان دوزا و چنداسه ها و روان بس مردان زمان که به پله‌ای فراز می‌روند آرمیده در روشنایی‌های بی‌کران من از کدام پله می‌روم؟ من قرار می‌یابم هزار پاره خالی شد و ترازوی رشن راست تو را پاره پاره می‌کند باید از پله ها فراز می‌رود که بر طریق پهلوانیت ماندند دستانت از پله ها فرو می‌غلطند که پهلوی سهراب را دارید سرت فراز می‌رود که بیش از بیش رو به چشمانت چشمانت تا دفتر چشمت سندیاب قلبت از پله های فرازین می‌گذرد که نیک خواه بود و دهانت از پله های فرودین که بدهی زدان نوهایی می‌گفت آنجا هم بیزدان نوعایی سکن زند آن معرکه ترازو و پل داوری هم در آن فراز فرود در آن هزار پاره تجربه مرا دستوری ندادند که راز باز گشایم اینجا هزار چشم آنو می‌پاید خستم سنگیان دردناک چشمان محقق از خانی را سر گذراندیم آن هنگامه دیوان و پریان و دربندان اما در آخرین خانوار آخرین کابوس ما کابوس مرگ وادی بی‌انتها که پشت من را به خواب و چه نیک که چنین شد اما دیگر تمام شد جهان پهلوان تبدیل از همه کس خیره تر و محبوب‌تر چه زمان لحظه ای از به چاه افتادنت می‌گذرد و دیگر این که بر در می‌کوبند سخت بر در می‌کوبند پس در سیزه جان خسته که هزار پاره خواهی شد در آن پشت وقتی دیگر آغاز می‌شود و کابوسی دیگر حیف دیگری آن که نمی‌دانم چیستی بیدار شد پیش از آن که کابوسی دیگر آغاز شد
نشانه ای نزنید.